سرخ کنم مامان. کیه؟ مامان. آقای شمایی؟ بازابی؟ لیلا بیا. مگه خوبی نمیخوام. بیا. خدا. مونم بخواب یا تماس گرویم. اگه بنده خواهد که اومد ازم چیز دو الو سلام جانم شام بخوریم تا بگیر موسه بر یه در بده میرم دیدم مطمئنم و اگه بنده خدا ثابت که زنده میرد اینو برم خیلی کار زندگی اگه نه به متن نامه یه که ایگو دنبالش بگرده نونم اصلا وردون اون کمکی کنون دنبالش دیگر ما هم یاد کنیم کسی نارم فقط صرفا نخوام شما مطمئن باشید که ما در این جریان با الان تماس جواب باید کنم برای بشه این کسی دوست داره آبرو خوش بره مثلا سی خاطره خیلی چیزایی دیگه از دو طرف تا خیلی خانواده چیزی اونا دارم چشوی سر مسئله هیچ نبود تو دویم آموزون تو نه اشترا بکن خوبی سلامتی؟ میخواستم یه چند لحظه اگه یا ما بیام تتون یا شما بیان رو یه کار واجبی باتون داشتم ما الان از دوش تا هرچی رفتم اونو ساری ببینو اونو نیستن دمونه خودتونم هرچی دایم نبینید تماس هم به سختی ترستم باتون بگیرم اگه یه لطف کنی آدرس هم ببین تا ما بیام تتون یا بیانی رو خیلی ممنونی با از لطفتون دست در نکنم منتظرتونم قربان شما خداحافظ مامان اما ایدی اذیت نکن باشه ممنون که گوش کردی ببینید چیه لیلا؟ چیه تایچف برات بزنم؟ تایچف دوست داری؟ مامانی زیاد اما ایدی اذیت نکن قربان شاد برم ترسم دورم خیلی ما بسته تایچف اما ایدی خیلی مهربونه میدونستی؟ درسته اصلا ازش ساله به زمان کاری نداشت اینجوری ماها رو با هم دیگه جمع کنیم جمع بکنیم جمع کیه؟ باش بازابی؟
سلام. خوبی سلام. خوبی؟ سلام خوبی؟ خوشی؟ سلامتی؟ بفرم. باش. آقا بفرم. نه شما. نه. بابا عمو اومده. بودو بابا عمو. بیا. بده. بیا. بیا. باش. چه خبر خوبی؟ خوبی سلامتی. سلامتی؟ خوشی؟ شما سلامتی. چه خبر دیگه؟ قربان شما. خبر؟ قربونت تشکر. ممنون. زنگزه خواستم یه موضوع اینو باشم درمیون برم. سلام شما ایدونی نونه این حرف چند دست روش درسته. ما یه آقا ایدی همی که میخواستم باش ازدواج کنم قبل همتون باید بیام. همین آقای؟ بله. قربونت. بعد ایوان دیش عقل موندیم این نامه اینو به دست میرسی که محمد زنده تصادف سالمه در برد دنبالش بگردیم همین موضوع بیشتر سالی بده هرچی میرم سالی بده پیدا میکنم من فرار که بچه چه اتفاق واسه سالی بود و این نامه که دست مومه چنه این گو چه شما من او قبل نشونه گویی میره که اصلا من کی جوگم با چه بکنم الان من اون زبل به تو گم چه زمان که برامت خوارا میره نبیدم قبلش نشون داد بعدش هم همچون چیزی رو باور میکنه مثلا خیلی تعجب آوره مثلا الان خانواده آقایی خیلی به دست ما ناراحت بودن که این موضوع میدونستی و آبرومان برد و زمانی که اصلا سر صفر عقل مخواستم بله نبگم این نامه به دستم رسید حالا گیرم که واقعا هم زنده بی و این نامه دیر دستم رسید و مثلا با آقا عروضی کردم مثلا میرم چی که الان اگه میرم مرده این آقا چیه او تکلیفش این واقعا سمو سخته ما الان نامه نسیتون یارم میخونم یکی ایگی سمو مونو باور میکنم اکبر الان نامه رو بیا تا ببینیمش یکی ایگی مونو ترجمه کنم از این حرفای اصلا برو ماما برو تا بیام شبکه نبیم اصلا نونم چی بگم اصلا این کار باور میکنم به چطوری تو؟ کی نامه رو دستت رسون؟ والا نونم ما یه بچه همون رو کامل خوندی نامه آورد و ما مثل صفحه دام گم پکی دا که یه پیای اومه یه ندام رفت لما نونم کیه؟ چه کاره، چه نوشته، چه نبیه اصلا نونم والا این سارگل به ما گفت مرد الان تعجب ساری الان میکنم واقعا نونم ساری گفت مثلا یاد تفضل گفت بوهای کن خانده زنگ هم عمله ساری گفت کورنه چه منی ترم پیداش کنم سارگل بعد از زایمونش مشکل پیدا که الان بیمارستان روانشناسی روانپزشکی شهر اصفهان فارابی مشکل بود تو مسیج بنده خدا هم باید داریم خودتو پرس کنیم تقدیمات کنیم تا بفهمیم با هم خیلی مشکلات به وجود مسیج من سی نامه تعجیبی کنم باور میکنم سختمه من بگیم آقا مرد قبلش نشون دادن الان این نامه اومد تا وردی رسوندیش من بخوام قبرم بشکافم باید نامه از پزشک قانونی بیارم وای خب میشه حداقل جونیم بینم و تمام برم بگم همچین نامه یومه حداقل میتونم قبر بشکافم خب باید ما سارگل بگم سارگل هم مشکل الان دارم باید بیمارستان مثلا باید چه بکنم بابا کو ارم باید چه خاک مسترام بریزم ما میرم زنده یه سال نیم چطور در زندگی کنم یه سال نیم به چه به هم گیر بیه بود اگر میرم من مرده پس چه مثلا کسی این نامه نبینیسته که بخواد زندگی خود آقایتی و هم بریزه ما واقعا اصلا پیمان اینه نام که بخوام یکی واسه هی الکی ای کار کنه او کار کنه ما بخوام واسه باش جر کردیم ما آرامش خواهم فقط موقعی که عقد کردیم این نامه به دست مرسید اصلا عقد هم نکه ما خواستم بله نبگم این نامه ناور یعنی اگر نیم ثانیه دیرتر بیاوردن معلوم نمید چه بچه بیام نمیدونم بچه دیگه تو خبر جو نوری من یا با آن نورسه به جوی زنده مرده اصلا خیلی عجیبه والا میخوام میره نبیدم دونه خوشونم خیلی وقت میره نبیدم
هم خبرش هم رسوندن تا من خاک سپاری بیدیم این فامیلیش که نمی‌بیام مثلا از این اولی بگو یا والا همش فهمی چطور گنگه تصادف که مرد سالگیرم هم رو قبلش هم نشونم دارم بیرینه من هم دارم دیدمشم الان این آقا چون همو باور میکنم سخته به حالا من نصف جای کنم تعجب این داره. خانم گناه داره بدبخت بیچاره اصلا زندگیش چند وقت رفته و هم ما این صرفا و من مثلا پیشنهاد چیزی هم دام خود شرایط زندگیش چی دیو میتوریه بعد خیلی هم کمکم جرده بید به همین خاطر خواستم بیام حداقل کمک دستش بود تا حدودی من زندگی بری خب والا من وم گدنم بیان آقا تصادف که مرد دیره هم ندیوم چه خون ببینیمش مستقیم اینطور رو میگه بس هم خیلی سخته باور شدن سخت سیمه هم بیا دنیم زندگی ما و به نفون ترکی حالا خب میتونی خودتون یعنی برین بیمارستان فارابی او قسمت حالا شما نقدر رای دین فاطمه را رای دین رونمان فامیل بعد بنابر حالا تا ما هم یه پرسجوی کنیم ببینه چی کنه اصلا وضعیتش به چه قراریه بریم حتما در جوه نامه هستیم که بریم سراغش هم اصلا ما هیچی اصلا ما بدرک یکو گیاد زنده آخه ما یه دار غریبه وقتی نامه نیسته گیاد زنده اصلا به نظر ما زمان زمین واقعا میدوزیم پایی پیانه پیدا کنیم خب 100% دنبال شدیم پیگیر هستیم ولی نگیریم هم با تیماب ببینیم نامه از کرومه یا آدم معتمدی والا ما خنانو اصلا ببین بدونو یه نامه به دست رسید ببین تنها راهش اینه که ما اگر واقعا گواهی فوت داشته بود ما باید یه نامه از دادگاه بریم شکاف قبلی و دی ان ایش بگیریم درستی یا نه؟ بله و اگر گواهی فوتی نبی ما خوب راحت تریم رسیدیم و قبل مردم نشست یا ما الگی سرش بگیر رسیم آره ماما حالا ما هم یه این پرسی کنیم ایور دانیم جریان چنه و یه چیز دم بابو گابا قرارز و من مجبورم با وکیلم صحبت کنم و شاید کافتونم گیر بود چون ما واقعا با بفهمم تکلیف زنده ایم این بلایی که سرمه اصلا چه بودیم ما شما به دست رو ناراحت نبودیم که مثلا بگی فاطمه بده و بیه که از این کار انجام میده حالا سک کن عجلی هم نکن عجله به چه نکنم کسی که نامه فرستید و میرد زد ما اصلا همین این 2 روزی هم که سرکیان فقط مثلا شما پولی و چه که ما خب میره نمیو خب این رو نه ولی الان که دو اومدون پیگیر شی بون چشم الان که درست فرصتمون بودیم تا ما پیگیر کنیم بریم اوور این بعد از بیمارستان نامه بیاریم این گواهی فوت بیاریم بینم بریم جریانش چیه چون میخوام من نونم دست سارگون بی این گواهی فوت بیاریم تا بیام و وکیلم و این نقش قبر رو بستونم حکم نقش قبر رو بستونم اگه واقعا مرده داخل او قبر بود حالا شما خودتونم ناراحت نکنید ممنون دست دادن دست در نکنه آقا پرست دست در نکن. اما چای میخواد چایی هم گذاشته بذار بنکشیم فاتی دمی رسی میرم میرم پیگیری بوم الان تا ما برم سراغ ساریگون بیا الان برای چای میارم ساریگون خب حال روز خوبی نداره واقعا بیمارستانه خب تو هم در جریان هستین بله. حالا تا ما برم یه سلام رو بگیرم
پرس کنم ببینم جریان چنه چه قراری ایران این وضعیت پیگیری کنم ببینم چی بود خبر توی کنم حالا وحشی نظام وقتی رو دار نه با اختیار خدا حافظ لینا بیا بریم بیا بابا بیا با عمو بیا وحشی خدا حافظ لینا با عمو بیا باید چیه؟ لینا بیا وحشی ماما عمو رو از یادت بیا برو پیش مامان برو پیش مامان برو خدا حافظ خدا حافظ میتونی بری شلوار رو لباس بیاری کنی پوشین بری؟ نه این کسی میشه اینا بذار ما در تعادل مطمئن رو به جریانه یعنی تا الان مطمئن نمیشه که این روی رو؟ نه حالا از این لحظه به بعد هر کاری چیزی داشتی زنی در آدرسی کاری یا چیزی مثلا خورسی زنی هم این تابیان تو در رقم خیلی خوبی کردی نه به یادم میارم ما اخشی چند وقت اذیتت کردم زان تو نه خدا حافظ خدا حافظ نمیشه تو رو ببر تو با هم وایسی پیش مامانه باش کار نمی خدا حافظ فقط یه بسیاری نه بذار بمونم که دست رمه تا زمانی به دستم نگهشون دارم آقایدی که تکلیف این نه دل شکر خود تو خیلی به درد مخرد واقع شهرانه خدا حافظ باش تو هم برو تا خودمونم بریم بیرون چی داری؟ دست در نکنه آفرین دختر که ما که یادگاهی می‌کنیم خسته است پیاده نیستیم؟ نه برکبرم اخو امانه برسیم و بعدن باشگاه ماشین خود بود نیازش نمارم بعد زوره میرم سر کار اینا رو ببرد باشگاه علاقه داره اشتیانه این اسمت داریم وقتی خبره میرم کار نمور با اخشم زانترین کردم خدا حافظ همون لنا خدا حافظی بوس بدم بوس بده خب میخواد بره باشگاه بوس بده خدا حافظ اپراتور نیه جلو؟ مامان یالا دست در نکنه زحمت کشید خیلی
که اون رسیدن بخیر خوبی سلامتی که اون خوبی قربونه میرن سلامت کوی قربونه خیال سلامت ایشان چه خبر چی کنی؟ سلام شو سایدگی داریم با عمل کنید یه خورده میرینش که یه سوزن زمین پا اینکه با استراحت کنید ولی فقط ما اتفاقا پیام فرستانسی در ما الان چند استراحت کنم به تشویی آسی میش باش برو ببینم کدوم میاد درست به؟ تا نبیدم کنم حالا یکی دیگه برو ببینم کدوم موضوع کنم یک دو سه برو یکی بده سامیه ما نه کی برات گیره ماما نه چه کی برات گیره بگی من کار کنی باز کنه اده مامانی باز کنه اون دیگه باز نکن قربون چشات نه اون دیگه باز نکن ها بیا نه یکی چند بده برای ماکا میری؟ زنده برای ماکا زنو بگو بکن نه ببین باید بکنی درست بگی بیا دفعه ما قطع هستیم سامی هم کاره خب فاطمه بیا چه کار هست؟ با چی کنی؟ سلامت بوی ما فهمی کرده به هم خرد خیلی هم ناراحت رو میدی خیلی هم واقعا متاسفی اصلا میخوام خیلی حالم به دو کی اتفاق واسه ولی چاره این آشنا اگه واقعا مثلا میرم زنده بود عقدم بکنم عقدم باطل عرفم شرعا عقد درست حسابی نبید الان حالا خبر داری شاید تا مرده بود تو چه خبر داری؟ ولی یه قبر نشونم بدایه گمی این قبر این وش بگم نفش قبر سیمین این کنه بوششه بجوره ولی تا بینم من ایگو چه ممنونم به خدا اصلا خواهم خیلی ممنون کی بشن گفت مامانا؟ ها والا اصلا من معذر وقتی پردنگ زی بپکوری میگم من معذری یکی یه نامه ها داره ایدونی داخل نامه نوشته بی؟ ما دیگه یکی نامه دارش من گوشش به چه چی گو این چه به چه رای و فاطمه هم هستم یعنی من بله بودنش می سارا هم که من رای بالا در کردم چی گوه کمی بیرای زنده دنونم که سن خواهی عقل به هم بزنی حرفزه حالا شاید رو شاید مرده نونم به خدا یعنی اصلا زنده بود یه جور خوشحالی و با مرده بود با اون حالتی و اصلا دل مبسوطی های زندگی دست بکش نه جا داره تاکیدی دلشو نشکیده شاید قسمت بیره باید هم یک فرصت بهش بدید اگه زدی باید هم
والا قبر ایشون بگه قبرش دونی چنه؟ نه سنگی داره، نه نامی داره، نه نشونی داره. بیشتر نمیاد مثلا به شکل با آدمه. نامه نوشته که دنبالش بگردیم زنده. بده نونم راست بون. شاید کسی سر کار ناده بود. نونم بده خیلی بدو بی. بده خیلی بدو بی که مثلا نامه خرید. نه بگی کانه نمیشون فقط معذرت خواهی که همشون با شرمنده دادن یه اتفاق افتاد شما بو اخشن دیگه مثلا چون خیلی ناراحت بودم همون خواستن دعوا کنن با مامانی در با مامانی نگم شما هیچ نمی هم داره هم داره چی رو دست دارم؟ حالا دنونو من چی خدا بخواهی انشالله من یه مدتی نگاه بکنی نگاه دلیلی که خواست سوا کنی که جلو قانونی جلو اگر ما که تو داخل جلو جایی نری یا سامیا چیزا خاصی نبود مامانی هیچی نبود پول روشن یادم نمیشه خاموش خب سبینا من فعلا روشنش نکنید جواب کردی هم بزنش کنش در یواش کنم در یواش پایان زنگ تو نبید فقط آدم بستی ممنون دست در نکنید. دیده نگیرم. هیچ وقت نیست خب آقا ما گیره نگیرم. خب ببرو یه جمع شو من دکتر هنه استراحت کن چرا نیست دیانه نیخواه خوب کرم بچه علی با همونه ما محصول آوردیم و دوش خب محصول را؟ محصول را اگر وقتی خاطر زنده میام خیلی خوش زحمت اریزان فقط سجاد لطفاً تکون نخون اسمان خیلی طرف بود همه ایزنه؟ نبود یعنی تهران هنوز داره یا میزنی بگن؟ نه اینو ببین سگو اسرائیل جیگو اسرائیل نشسته اسرائیل نزدیش باید افغانی باید نوار کوچیکی همون رو برویچه ببینی تمام نوتجان همش افغانی انگار در من بریم به بالا نخواد چند تاشون جاسوس میکنه این تاشگیره 6 تاش برای از رو عسکری هنده یکی 7 میلیارد استرلینگ این همه رقم فروشه